چشم اندازش گیرم چشم. آجی روغنت Look at the wall. Look at the wall. گیربکس هم عوض کنیم آجی ها؟ آجی ندارم چشم اما قرارش زمان شد که دو چشم حالا عوضش نکردی؟ نه ندیدم واسکازین فابریکشه جونا این اون واسکازین فابریکشه یا خوبه
آسکازن گیربکس 8590 داخل گرما 30 گرمای فریزون 8590 محسن احمدی سامان یه افسانی یا معمولی ها این لاستیک سمت شاگرد با بچسب با ساکشن میکشمش با ساکشن میکشمش یا با از پیش تخلیش کنم با دستگاه خب این کاری که رو برای عقبی جلو لاستیک بچسب کن کوسم خوبه عالی خاموش کن دفترچه دامت یا پیام بیا پیام یا میرفم نه خوش اتوماته نه سر شیگار نشتی داره اینجا است
حاجی. ممنونتون، خدا قوت.